من ناراضیم. زندگی این نیست که ما میکنیم. زندگی اینه که بری رستوران غذایی که دوست داری رو بخوری، نه اینکه منوش اومد دست بزنی رو غذا قیمتش رو ببینی یه وقت پولت نظر بالاتر. اینو میگم، حرف من اینه، زندگی اینه. میدونی چرا آوردمت اینجا وسط این آدمایی که نگهداری حیوانشون هزینه‌اش از یه ما خرجی ما بالاتره؟ زندگی چون اینجوری هم هست، میخوام اینا رو یاد بگیری. زندگی یعنی بری خرید ولی نترسی. زندگی اینه بری سفر ولی دلت نلرزه، عشق و حال کنی، دو تا چهار نکنی، چرت که نندازی. بابا مگه همه چیز پوله؟ کدوم باشوری گفته پول نیست؟ با پول میشه کار خیر کرد، با پول میشه آدما رو خوشحال کرد، با پول میشه گرمخونه زد، با پول میشه میشه نورپاشی کرد با پول. پول عالیه. حالا کار دارم با پول، اما پاک و حلال. پول باشه، اعصاب راحت هست، احترام هست، شکم سیر هست، زن و زندگی هست، همه چی هست. کوره بابای هر کسی که میگه پول به درد نمیخوره. پول خیلی هم به درد میخوره. دروغ میگن، غلط میکنن. وقتی پول داری آبرو داری، وقتی پول داری خونه داری، قوم و خویش داری، وقتی پول داری غیرت داری، وقتی پول داری شرف داری.